درود بر شما، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم در مورد ریگ ترکیبی با هم صحبت کنیم. یه سبک دیگه از ریگه که خب من نمیام دیگه از اول الان اینو ریگ کنم که وقت ویدیو الکی تلف نشه و خب قراره یک سبک جدید از ریگو یاد بگیرید که ترکیب تصویر و وکتوره، یعنی یه سری عکس هایی که فرمت PNG، JPG، PSD و هر چیز دیگه ای رو دارن با وکتور. خب کاربردش چیه؟ بعضی موقع تصاویر برای شما محدودیت های ایجاد میکنن و بعضی موقع ها وکتورها برای شما یک سری محدودیت ها ایجاد میکنن. ببینید وکتورها واقعیتش انقدر محدودتون نمیکنن که بخوان شما رو عذاب بدن ولی بعضی موقع بعضی طراحی‌ها توی فتوشاپ انجام شده و انقدر جزئیات داره که شما ترجیح میدید که نیایید کل کاراکترتون، ببخشید من گلوم میگیرم، نیایید کل کاراکترتون رو داخل موها از اول به صورت وکتور طراحی کنید. مستقیما همون فایل فتوشاپی یا هر تصویر PNG چیزی ازش دارید و میارید اینجا و میخواید ازش استفاده کنید. و یا اینی که اصلا کارفرما اجبار به این مسئله داره. اگه نگاه کنید توی بعضی کاراکترهایی که توی موها هست، بذارید من ببینم پیداش میکنم، خودشون هم اینجوری هستن، ترکیبن، بعضی چیزا تصویر هستن، بعضی چیزا وکتوره. من اگر پیداش کنم این خیلی خوب میشه، امیدوارم که پیدا بشه. من نمیدونم حالا این هست یا نه، بذارید ببینم، چون اونی که میخوام اون پسریه که کنار هواپیماش ایستاده به عنوان خلبان. خب من هر دوی اینها رو بیارم ببینم آیا داخلش از تصویری استفاده شده یا نه. اینا نه، اینا تصویری نیستن، اینا واقعیتش همش وکتوره. اون تصویری که حالا موها رو باز میکنید احتمالاً خودتون دیده باشید توی بعضی از موارد هر سری انیمیشن براتون لود میکنه. اون تصویر پسر که اومد که کنار یه هواپیما ایستاده داره باد میخوره به شالش، اون اگر بازش کنید لایه‌هاشو میبینید که ترکیب تصویر و وکتوره. بعضی موقع ها نیازه، بعضی موقع ها برای یه سری سایه زدنای عجیب غریب، یه سری گرادینت دادنای پیچیده شما رو به دردسر میندازه. واقعیتش نرم افزار موها توی سایه زدن و توی گرادینت دادن و توی یه سری افکت ها خب یه مقدار ضعیف تره خب به نسبت ایلوستریتور یا فتوشاپ. خب پس اینی که به مجبور بشیم بعضی موقع این کار رو انجام بدیم چیزیه که ناگزیره و باید بعضی موقع انجام بشه. حالا قراره چه چیزی علاوه بر اینی که قراره یه ترکیبی رو آموزش بدیم بهتون، یه تکنیکی هم قراره بهتون آموزش بدیم با ابزار پچ و قراره یه نکته خوب رو یاد بگیرید. بریم با هم دیگه شروع کنیم، وقت رو تلف نکنیم. فقط قبلش حتما دوستان لایک و سابسکرایب فراموش نشه. ویدیو رو اصلا لایک نمیکنه هیچ کی، یعنی مثلا ما میبینیم کلی ویو داره و اصلا هیچ لایکی انجام نشده و این برای ما واقعا ناامید کننده است و واقعا ناامید کننده است. خب من مچ دستش رو انتخاب میکنم. اینجایی که الان یک خطی این وسط خورده و خب مشکلاتی توش وجود داره. اولا که اینکه نباید اینجا باشه. توی جلسه قبل البته جابجاش کردم ولی خب من چند تا کپی گرفتم از این کاراکتر و قرار هر سری یک سری تنظیمات اعمال کنم، یعنی تنظیمات جلسه قبل روی این اعمال نشده. اگه مثلا من دست کاراکتر رو نشون بدم میبینید که از اینجا میزنه بیرون. هنوزم ما کاری به این بیرون زدگی الان نداریم، اون رو برطرف کردیم قبلا، یک بار یادش گرفتید. الان میخوایم چیز دیگه ای رو به شما آموزش بدیم. ببینید من میخوام این رو پیدا کنم، کف دستش بیاد بالا، ببینم کف دستش میشه این، نه کتفش بیاد بالا. خب همه این دوتا لایه اینجوری باشن. قراره من همه تصویر من عکسه. خب حالا نمیخوام بیام کلش رو ترکیبی کنم، فقط همین دست رو به عنوان نمونه. کل تصویر من به صورت عکس و فرمت PNG هستش. من میخوام بیام فقط این تیکه دستش رو برای اینی که یک سری اشکالات ریگ اینجا امکان داره وجود بیاد ترکیبی کنم. چیکار میکنم؟ مچو انتخاب میکنم و بقیه رو الان در حال حاضر خاموش میکنم، هیچی نمیخوام روشن باشه. به ترتیب این دوتا رو قراره بازطراحی کنم با وکتور. خب مچ دست رو اول یه وکتور براش میسازم، اسمش همین میشه. میام و شروع میکنم سریعا طراحیش میکنم. من زیاد نمیخوام روی طراحی وقت زیادی الان بذارم، بحث آموزشیه و فقط هدف اینه اون نکته‌ای که میخوایم رو بهتون بگیم.
خیلی سریع دیگه نمیام این لبه ها رو درست کنم. الان تمام تلاشمو میکنم که فقط کار الان سریع پیش بره. خب این از اینجا. اینا رو من ترجیحاً همیشه از اینجا شروع میکنم وصل کردن که یه موقع از اینجا میکشم، حالا بر اساس اشتباه یا هر چیزی اون خط رو کلا نکشم بیارم. ببخشید الان تنظیمم نیست، خودم میدونم، منتها یک بار توضیح دادم راجع به اینی که بحث آموزشی. خب اون مچ دست جلو رو کشیدم، من مچ دست رو خاموش میکنم. الان کتف رو میگم بکشم، یک وکتور هم برای این، یک بار من اسمش رو کپی کنم که هم اسم باشن دقیقاً، و این رو هم میکشم، رو زوم کنم من که دیگه خیلی هم شلخته نشه. خب میام و پنجره استایل رو لحظه باز میکنم. بذارید من استایل رو باز کنم. استایل رو که باز کردم رنگم رو سلکت میکنم و استروک هم که فکر میکنم درست باشه اصلا. این رو میذارم روی 1 اگه اشتباه نکنم، 1. بذارید بزنم 2 که یکم واضح تر باشه استروکش. این رو انتخاب میکنم، این رو بهش روی بوت میذارم و هم میخوام استروک داشته باشه هم فیل، و این رو هم همینطور، یعنی میام یک دور به اینجا استروک و فیل میدم، یک دورم بذارید من شیفت رو نگه دارم، به جای شیفت کپسول رو نگه داشته بودم، اینو بزنم و این چند تای داخل هم من انتخاب میکنم و بهشون استروکشون رو میدم. گریت شیپ. خب الان دست من مجددا باز طراحی شده، فعلا نیازی به استایل ندارم، میبندمش که مزاحم من نشه. اینو من دیگه الان هیچ نیازی بهش ندارم و همچنین کتف اینه دیگه. آره کتف هم هیچ نیازی بهش ندارم. کاراکتر رو میارم بقیه برگردن همه. خب کاری که بعد انجام بدم، ببخشید من احساس میکنم اینم پاک کرده بودم، عذرخواهی میکنم. من احساس میکنم که الان درست باشه. خب کتف دست جلو اینه، درسته؟ اینو بعد پاک میکردم من اشتباهاً، اون قبل وکتور رو پاک کردم. خب الان درسته همه چیز. کاری که بعد انجام بدیم چیه؟ خب اینه که اولا خب بایند پوینت باید انجام بشه یا بایند لایر. پس من این مچ خب مال این استخونه، این کتف هم خب مال این استخونه. خب پس این بایند شدنش انجام شد. جدا بودن اینها از هم یک سری مزایا داره، یک سری معایب. عیبش اینه که خب یک مقدار ریگش طولانی تر میشه معمولا، چون دو تیکه باید ریگ بشه، ولی مزایتش اینه که محدودی حرکتی بهتری داره و این مشکلاتی که این وسط قرار خمیدگی اون چیزا به وجود بیاد کمتر توش به وجود میاد وقتی این دو تیکه میکشینش. خب بریم چیکار کنیم؟ بریم اول تستش کنیم ببینیم که خب درست شد. الان من میام اینجا اینو حرکت میدم و میبینید که داره دست به راحتی تکون میخوره. خب اینجا یک مزیت داریم، خب که فایل اون وکتوره و چه کاری میتونیم روش انجام بدیم که قبلا نمیتونستیم. من میام روی لایه پایینی، بالای لایه پایینی من یا بالای این ببخشید یک پچ میسازم. پچ رو متصل میکنم به لایه پایینی، یعنی کتف دست جلو، روی مچ نزنید، روی بالایی نزنید، روی پایینی باشه. اوکی رو میزنم. اگر این پچ رو من بگیرم و بکشمش، من این پچ رو بذارید سلکتش کنم بیارم روی این، خب شاید تو نگاه اول چیزی رو متوجه نشید ولی میبینید که اون خط استروک کرده وسط رو از بین برد. ولی الان من اینو تکون بدم، خب اگر من
این استخونش رو متصل نکرده باشم امکان داره که مشکل برای من به وجود بیاد. حتما این استخون رو پچ رو وصل کنید به اون استخونی که داره حرکت میکنه که باش حرکت رو داشته باشه. من الان خیلی راحت دارم از این پچ استفاده میکنم. الان اگر خروجی بگیرم این استفاده کنیم وسط میبینید دیگه. خب من اگر خروجی بگیرم یه رندر، این استخون این وسط وجود نداره و خیلی کاربردیه. جای دیگه که کاربرد داره مثلا میتونید روی بدن این کار انجام بدید. خب یعنی این تصویر پسر رو به صورت وکتور طراحی کنید، همین پچ رو روی بدن پسر اعمال کنید. من روی تصویر تا حالا، یعنی که جو بالایی وکتور باشه پایین تصویر، تا حالا تست نکردم. خب و خب مطمئن نیستم هم جواب بده. دلیلش هم اینه که من نمیتونم الان این لایه زیری رو انتخاب کنم، 100% جواب نمیده، چون فقط میتونید توی پچ نکنید، توی پچ فقط میتونید لایه وکتور انتخاب کنید، تصویر نمیدونید. پس الان این بدن پسرک باید حتما وکتوری باشه که من بتونم انتخابش کنم. این کاربرد ابزار پچ و ریگ ترکیبی. خب یعنی الان بدن پسرک ما بعضی جاهاش وکتور، بعضی جاهاش تصویره. این کار رو توصیه میکنم از پچ استفاده کنید. پچ خیلی کاربردهای زیادی داره و میتونه خیلی ریگتون رو زیباتر کنه. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.